برات یه پاپوش خوب دوختم. حتی اگه الان تو رو بکشمم کسی به من شک نمیکنه. نه لطفا این کارو نکن. من چی کار کردم؟ چرا من؟ واقعا؟ باشه با من بیا. لطفا بیا ببینم. بذار برم. نه بیا ببینم. برم. انقدر جیغ جیغ نکن. بذار برم. بس کن. دست از سرم بردار. لطفا بذار برم. دارم میبرمت توی پشتمون که بندازمت پایین. کجا میبری؟ ولم کن خواهش میکنم. حتی اگه الان بگی طلاق میگیری بازم باورت نمیکنم فرصت تموم شد را بیافت. خواهش میکنم. بجام ولم کن. حرف نزن. مینا، زها مراقب باش. زها حالت خوبه؟ زها وای مینا، زها مادر، زها چی شده؟ زها مینا چی کار کردی؟ ولت نمی کنم. سالمون زنگ بزن اورژانس بجون. باشه نه تو خونه بمون، نزا جایی بره. باید زنگ بزنی پلیس بیاد دستگیرش کنه. زود باش ماشینو بیار، بلندش کن. زود باش. سلمان به خدا من کاری نکردم. 1% نمیتونم فکر کنم که اینقدر پست شدی مینا. سلمان خواهش مادرم حق داشت. تو دقیقاً عین پدرتی. کاش از همون اول به حرفش گوش میدادم. من کاری نکردم سلمان. خواهش میکنم لطفاً نه. سلمان باور کن من کاری نکردم. من دیگه به حرفای تو گوش نمیدم. تو این اتاق زندانی میشی تا وقتی که مادر برگرده و برات تصمیم بگیره. نه من کاری نکردم سلمان. من کاری نکردم. سلمان گوش بده. لطفاً حرفمو باور کن. من کاری نکردم. سلمان حرفمو باور کن. من هولش ندادم. زها به زور بردم بالا. بعدم خودشو از پشت بوم پرت کرد پایین. سلمان خواهش میکنم باور کن. حرفمو باور کن. سلمان بهم گوش بده. به خدا راست میگم. دارم راست میگم. دکتر الان حالش چطوره؟ نگران نباشید، حالش خوبه. خدا را 1000 مرتبه شکر. خطر رفع شده، خدا خیلی بهش رحم کرده. آسیب جدی ندیده، فقط زانو و آرنجش آسیب دیده. اگه به پشت میافتاد ممکن بود بمیره. دکتر الان بهوشه. اگه اجازه بدین من برم ببینمش. بله میتونین ببینینش، اما مراقب باشین. فعلا نشستن براش خیلی سخته. باشه حتما. میخواین ببرینش اتاق خصوصی یا توی بخش باشه؟ اتاق خصوصی لطفاً. ممنون. بسیار خوب. خدای 1000 مرتبه شکرت. زها لطفاً منو ببخش. نباید تو خونه تنهات میذاشتم و میرفتم بیرون. اشتباه بزرگی کردم. آقای دکتر چرا هنوز به هوش نیامده؟ حالش خوب میشه؟ یه تصادف بوده؟ نه تصادف نبوده. یه پاش لیز خورده از پشت بوم افتاده پایین. دکتر من بهتون میگم چی شده. من گفتم چی شده دیگه. همونطور که من گفتم پاش لیز خورده و از پشت بوم افتاد دکتر. چرا قایمش میکنی؟ چرا نمیذاری بگم؟ من چیزی رو قایم نمی کنم سمیرا. دارم از آبرومون حفاظت میکنم. حالا دیگه حرفمو باور میکنی؟ دیدی من حقیقتو میگفتم؟ اون دختر خیلی ازش کینه داره. امروز همه چی رو با چشات دیدی. خدا رو شکر که به موقع رسیدیم، وگرنه معلوم نبود
چه بلایی سر زها میاره؟ زها زود حالت خوب میشه، زود خوب میشه. که اینطور. اما میتونین دقیق به هم بگید چه اختلافاتی با پدرتون آقا محمود احمد دارین؟ دلیل این موضوع خیلی عذاب آوره. درسته، اما آقا فهام اگه من قراره وکیلتون باشم باید همه چی رو دقیق به هم بگید. پدر ما از خواهرمون مینا خیلی متنفر بود. نمیخواست اون ازدواج کنه. ما خودمون به زور تونستیم خواهرمون رو شوهر بدیم. اونم الان داره ازمون انتقام میگیره. اول سعی کرد همسر مینا رو بکشه ولی نتونست. بعد از اونم بدتر از اون بچه مینا رو که هنوز به دنیا نیومده بود کشت. این همه اتفاق واسه شما افتاده ولی به پلیس خبر ندادین؟ آخه چطور ممکنه همچین کاری نکرده باشی؟ دلیلش اینه که فکر میکردیم چون پدرمونه باید تحمل کنیم. ولی بعدش همه اینا رو کنار گذاشتیم و از پلیس خواستیم مداخله کنه. ولی هیچی نشد. اون نفوذ خیلی زیادی داره. حتی پلیس هم نتونست بهمون کمکی کنه. من کسیم که نابودش میکنم. تماشا کنین و ببینین باهاش چی کار میکنم. حالا چطور دخترم؟ لطفاً به مادرم زنگ بزنین. نیازی نیست به مادرت زنگ بزنیم. این موضوع خصوصی خود ماست. خودمونم درستش میکنیم. ما برای مراقبت از تو اینجاییم دیگه. من دیگه نمیام اونجا بهتر. چی داری میگی؟ اونجا خونته. من هر طور شده برات میگردونم خونمون، چون از این به بعد اون خونه فقط مال توئه، نه اون دختر. مادر، من هنوزم نمیتونم بفهمم که چطوری زنده موندم. به کی زنگ میزنی؟ زنگ میزنم سلمان. الو مادر. سلمان، مینا رو که از اتاق بیرون نیاوردی؟ نه مادر. کار خوبی کردی پسرم. نزا جایی بره. چند دقیقه دیگه میام خونه. حال زها چطوره؟ آره، خدا رو شکر زها حالش خیلی بهتره. حالا میایم خونه میبینیش پسرم. فعلا من با راننده میرم خونه. لازم نیست تو جایی بریم. من خودم تصمیم میگیرم سمیرم. نه، بهت فرصت دادم که تصمیم بگیری. اگه تصمیمی درست رو گرفته بودی الان تو این وضعیت نبودی. هر کاری لازم باشه رو من خودم انجام میدم. زها، اگه کاری نکردین پس این مدارک از کجا اومده آقا آفاق؟ اونا همه چی داشتن. براشون سخت نبود که هر کاری میخوان بکنن. میدونین ثابت کردن پاپوشی که درست کردن سخته اما ممکنه. بهت میگم چجوری تونستن این کارو بکنن. فقط باید شما سعی کنی تو دادگاه ثابتش کنی. باشه، یه کاری بکن لطفاً. این برگه ها رو امضا کن. سعی میکنم سریع برات یه وثیقه جور کنم. خیلی خوب، وقت ملاقات تموم شد. بابت همکاریتون ممنون. چرا تشکر میکنین؟ ما وظیفمون رو انجام میدیم. شما رو فرستادیم که از محمود احمد بازجویی کنین. خب چی شد؟ لطفاً امرام بیاین.
این گزارش دزدیده شدن بچه الناز خانومه. مال 3 ماه پیشه. بازرسی که روی این گزارش کار کرده بود متاسفانه به قتل رسیده. اینم گزارش صحنه جرمه. حالا به هم بگید دختر الناز خانم که دزدیده شده اولیه یا دومیه؟ اگه اولیه سوال اینه که کی پیدا شده و کی پیداش کرده. اول جواب این سوالاتو به هم بگید، بعد میتونم ادامه بدم. ببینید خانم، این زن واقعا دیوونه است. اون حتما دخترشو کشته و بعدش هم دفنش کرده. حالا هم که با حمایت شما پروندهش به دست من رسیده. من اسم میکنم نیت اون اینه که منم بکشه. این مدارکو از کجا آوردین؟ چطور؟ نکنه شما میخواستین از من پنهونش کنین؟ حتما اینا رو از محمود احمد گرفتین. این یعنی که شما طرف محمود احمد هستین، درسته؟ وقتی جوابی برای همه مدارک شما داشتم میام پیشتون. خیلی هم زود میام. اینجاشو نخونده بودین. سلمان، من کاری نکردم. چرا حرفمو باور نمی‌کنی؟ چرا من باید حرف تو رو باور کنم؟ چون صورت خیلی معصومی داری باید حرفاتو باور کنم؟ اون چیزایی که با چشام دارم میبینم چی میشن؟ سلمان، همش دروغه. من دارم حقیقتو بهت میگم. اون خودش پرید پایین، من هولش ندادم. آره، اون سرخود پرید پایین. چون دیوونه است و قرصاشو نخورده پرید پایین. حتما حسابی از زندگیش خسته شده و سعی کرده خودشو بکشه. تو هم اصلا هولش ندادی. اتفاقا اونجا بودی که نجاتش بدی. یه چاقو تو دستت گرفته بودی و میگفتی که زها خودتو نکش. چی داری میگی؟ تو خودت اصلا حرفای خودتو باور میکنی؟ سلمان، اون داره هممونو بازی میده. سلمان، لطفاً منو درک کن. باید درک مینا، من کنی. نمیتونم حرفاتو درک کنم. مینا، بالاخره چهره واقعی تو دیدیم. چه فکری کردی؟ فکر کردی اونو میکشی و بعدم یه نفر نجاتت میده؟ کی نجاتت میده؟ بگو ببینم کی الان حاضر طرف تو رو بگیره؟ مادر، من کاری نکردم. من کاری نکردم. بسه. کاری که کردی رو هممون با چشای خودمون دیدیم. حالا میبینی باهات چی کار میکنم. دیگه نقابت افتاده. حق تو میذاریم کف دستت. سلمان، 2 راه برای مجازاتش بیشتر نداریم. یکیش دست منه، یکیش هم دست تو. یا من تحویل پلیس میدمش، یا خودت میبری محضر و طلاقش میدی. آقا وهاب، میشه یه چیزی به هم بگید؟ واقعا چه اتفاقی افتاده؟ عرض کردم که دکتر پاش لیز خورد، از پشت بوم افتاد. اگه خودش از پشت بوم افتاده اشکالی نداره، اما اگه کسی هولش داده پرونده جناییه، باید به پلیس زنگ بزنیم. ببین آقای دکتر، آبروی خانواده ما به شما بستگی داره. پلیس میخواد چی کار کنه؟ میخواد یه سری سوال ازمون بپرسه، ما هم همینا رو بهش جواب میدیم. اینو که شما میگید، بیمار که هنوز چیزی نگفته. خب من رو پشت بوم بودم که پام سر خورده افتادم پایین. مطمئنی؟ بله مطمئنم. دکتر میتونید یه همراه اینجا بذارین؟ من یه کاری دارم باید برم و بیام. بفرمایید، نگران نباشید، ما دائما مراقب ایشون هستیم. ممنونم از لطفتون، ممنونم. خب دخترم، من باید برم بیرون. یه کاری دارم ولی زود برمیگردم. شماره‌مو که داری، کاری داشتی بهم زنگ بزن، زود خودمو میرسونم. زود خوب میشه. ببین، میدونم که محمود احمد یه پاپوش برای آفاق دوخته، اما
منم خوب میدونم چجوری یه دروغو ثابت کنم. وثیقه‌اش آماده است. من میتونم کمک کنم. تو؟ نه تنها روی این پرونده، بلکه میتونم روی پرونده سرقت دخترمم علیه محمود احمد کار کنم. چی؟ منظورتون اینه که پدر واقعا بچه خواهر النازو دزدیده و به قتل رسونده؟ اگه اینطور باشه فهم کاری میکنم که پدرت به خاطرش بره بالای دار. سلمان، دیگه نمیتونم برای فکر کردن بهت زمان بدم. طلاقش میدی یا من برم به پلیس زنگ بزنم؟ باشه. متوجه حرفای من نمیشی. پس من الان خودم به پلیس زنگ میزنم. الو؟ چی کار میکنی؟ معلومه میخوام به پلیس بگم بیان این دختر رو دستگیر کنن. لازم نیست پلیس دخالت کنه. تو چی میخوای؟ به خاطر کارش مجازات نشه؟ من نمیذارم خونمون سر زبون مردم بیفته. وهاب، من فقط 2 راه دارم. یا سلمان طلاقش بده یا من تحویل پلیسش میدم. اصلا نیازی نیست پلیس وارد این قضیه بشه سمیرا. و در مورد طلاق، دفعه آخرت باشه اسم طلاق توی این خونه میاری. تو چی میخوای؟ این دختر مجازات نشه؟ همینجوری ولش کنی؟ که اینجوری تو خونه بچرخه و دشمن من و پسرم بشه؟ من یه راه بهتر و عاقلانه تر دارم. برات وثیقه گذاشتن، اما پرونده اونجور که فکر میکردیم آسون نیست. اینا مدارکیه که برای مجرم بودن تو ارائه شده. یه نگاهی بهشون بنداز و خودت بگو چطور باید ثابت کرد اشتباه. خدای من، باورم نمیشه بانکم توی این کار دست داره. تاییدیه مشتری هم هست. آره، هم بانک و هم مشتری هر دو مدعی شدن که محمود احمد درست میگه. اینجوری غیر ممکنه که بتونیم قانعشون کنیم. این احتمالا قوی میدونم که این بلا رو با کمک مدیر مالی سرت آورده باشه که اونم ازت حمایت نمیکنه. خب حالا چی میشه؟ حالا باید فقط سعی کنیم برندشی. اما چطوری رفیع؟ یه نقشه‌ای واسش دارم. باشه، موافقم. خیلی زود خوب میشی. باید مراقب باشی. خدا رو شکر بیمارستان خیلی زود مرخصت کرد. آره درسته، با دکترش حرف زدم. گفتن اگه بخواید با رضایت خودمون میتونیم ببریمش خونه. بعد فکر کردم با این رفت آمد کلی وقت هدر میره. توی خونه بهتر مراقبشیم. همین که میتونیم. بدون کمک اینقدر خوب راه بری خیلی جای شکر داره. خدا رو شکر. بلا از هممون دور باشه. آره خدا رو شکر خوبه.
داشتم به این فکر میکردم مینا خیلی دختر احمقیه. با چاقو تو رو مجبورت کرده از پشت بوم بپری پایین. خب چرا همون بالا با چاقو نکشتتت؟ معلومه چته وها. میفهمی چی داری میگی؟ الان وقت گفتن این حرفا نیست. چرا کاری میکنی که بترسه؟ ولش کن زها، بیا با من، بیا بریم تو اتاقت استراحت کن. بیا، مراقب باش. آروم، مراقب خودت باش. به چی فکر میکنی سلمان؟ هیچی. اما من به یه چیزی فکر میکنم. شما به چی فکر میکنی؟ این که تصمیم خیلی اشتباهی گرفتیم. کدوم تصمیمو میگی؟ ازدواج دومت سلمان. بعد از اینکه این همه اتفاق افتاد تازه به حرفای من رسیدین آره؟ مینا. آفاق، برادر آفاق، همه چی درست میشه، نگران نباش. برادر کی همه چی درست میشه؟ کی میخواد درست بشه؟ من با سلمان حرف میزنم مینا جان. نه برادر، فایده ای نداره باهاش حرف بزنی، چون اونا الان همه چشماشونو بستن. بعد از مدتی چشماشون باز میشه و من منتظر اون موقعم که حقیقتو بفهمم. پدر به خاطر اون همه خط قرمزی که ازش رد شده باید تاوان بده مینا. اون همیشه بهمون زور گفت چون احترام پدر بودنشو داشتیم، ولی دیگه نه، دیگه احترام تموم شد. تو چطور میتونی این کارو بکنی محمود؟ تو برای پسر خودت پاپوش دوختی و فرستادیش زندان؟ آره، براش پاپوش درست کردم و فرستادمش زندان، چون اونم منو فرستاد زندان. یادت که نرفته؟ اون تو رو متهم نکرد که بری زندان. نکنه یادت رفته با زنش چی کار کردی؟ من پدرشم، حداقل باید اینو خوب بدونه. چرا به این فکر نمی کنی که اون بچه توه؟ دیگه میخوای چی کار کنی؟ خوب بشین و ببین باشون چی کار میکنم نصیرالدین. این کارو نکن محمود. آخه چقدر بی‌عدالتی. از جایی که زندگی میکردن انداختیشون بیرون. یه چیزی به هم بگو. چطور تونستی آپارتمان آفاق از چنگش در بیاری؟ پس نمیدونی؟ خب من باید از کجا اینو بدونم؟ مسئول املاکم گفت چجوری آپارتمان ازش گرفته. آدمای اون با پلیس رفتن و بعد با تفنگ شلیک کردن. پلیس هم فکر کرد کار آفاق بوده. اونو فرستادن زندان و گرفتن خونه خالی هم راحته. چرا این کارو میکنی؟ آخه چرا انقدر تو بی‌شرفی؟ چرا؟ میخوام از همشون انتقام بگیرم. میخوام تک تکشون جلوم زانو بزنن. منو تحقیر کردن و آبرویی که داشتم و گرفتن. تو رسانه ها، دادگاه ها، هر جا که تونستم بدنامم کردن. باید مثل سگ جلوی پام بیفتن. اما یه چیز دیگه، دختر النازم تو دزدیدی اره؟ چرا میپرسی؟ خب همینجوری. و حتما اون بچه رو زنده دفن کردی. تو که همه رازاتو به من گفتی، اینم بهم بگو.
صدامو ضبط میکنی؟ آره ضبط میکنم. مثلا که چی؟ نصیرالدین این کارو نکن. میخوای چه غلطی بکنی؟ نمیذارم از اینجا بری بیرون. اسم من نصیرالدین احمق، نه آفاق احمد یا فهام احمد. حرف بزن. میخوای چیکار کنی؟ بگو. اینجوریه؟ پس گوش کن. من بهت اعتماد کردم و تو فریبم دادی. توف اون دوستی که تو لکه دارش کردی. لعنت به این دوستی مزخرف ما. نمیشه تو به عنوان پسر، پدر یا شوهر یا برادر بهت اعتماد کرد. بعد به دوستی من طعنه میزنی؟ فقط من میدونم چقدر باعث گریه های مادرت شدی احمد. اگه خواهر داشتی زنده دفنش کرده بودی. تو به زنت، به دخترت ظلم کردی. من همه زندگی تو رو میدونم، اما همه چی تمومه. میتونی هر کاری دلت میخواد بکنی، ولی اینو یادت باشه منم که این بازی رو تموم میکنم. اگه پرونده رو داری اینو خوب گوش کن دخترم. مسئول املاکم گفت چجوری آپارتمان ازش گرفته. آدمای اون با پلیس رفتن و بعد با تفنگ شلیک کردن. پلیس هم فکر کرد کار آفاق بوده. اونو فرستادن زندان و گرفتن خونه خالی هم راحت. خب من میخواستم خیلی چیزا رو اعتراف بکنه، اما نمیدونم چجوری متوجه شد صداشو ضبط میکنم. وگرنه به جای زندان باید اعدام میشد. عمو نصیر کارتون عالی بود. شما لطف بزرگی به خانواده‌اش کردین. من باید این کار رو انجام میدادم. همیشه میخواستم پدر و پسر اختلافاشون رو تموم بکنن و حالا وظیفه تو رفیع اینه که حق واقعی اون بی‌نواها رو بهشون برگردونی. اونا لیاقتشو دارن. نگران نباشین، همینطوری میشه. خوشحالم که گوش دادی. زنده باشی دخترم. قربان، چیزی که ازتون ضبط کرد تصویری بود یا صوتی بود؟ صوتی بود، با گوشیش ضبط کرد. بسیار خوب. همه حرفایی که زدین و دقیق یادتون هست؟ بله یادمه. پس میدونین چیا گفتین. حالا چی میشه؟ هر حرفی که زدین و روی یک کاغذ بنویسین و بقیه‌شو بسپارین به عهده من. باشه برو. چی شده؟ هیچی. به بازی سرنوشت میخندم. منظورت چیه؟ لجبازیت باخت و صبر من برنده شد. میدونستم که یه روز برمیگردی پیش خودم. اگه همون حرفا رو بزنی امروز هم نمیتونی منو برنده بشی. دوباره همینو میگم، اما تفاوتش اینه که اون روز دلیلشو بهت نگفتم، اما امروز میخوام دلیلشو بهت بگم چرا اون حرفا رو زدم. تو باید مینا رو ترک کنی تا من مادر بشم. میدونی من میخواستم مینا رو بشناسم، میخواستم امتحانش کنم. وقتی فهمیدم که مینا ازم متنفره، نمیخواستم بچه دار بشم که بچم زیر دستی یکی مثل اون بزرگ بشه. اون خیلی ازم متنفره، پس از بچم بیشتر متنفره. خب سلمان جان، حالا همه میدونن که مینا نمیتونه مادر بشه. فعلا که مینا
توی این خونه نیست. اینجا نیست، اما تو زندگیمون هست. راستی سلمان، تو ازدواج عاشقانه ای داشتی. پس تا زمانی که مینا رو طلاق ندی امکان نداره که من پیشت بمونم. وقتی دادگاه ازت پرسید چرا گوشیت خاموش بود، باید چیزی که بهت میگم و بگی. اینجوری کار تمومه. من مشکلی ندارم میگم، ولی باید مطمئن شم برام خطری نداره. 2 لاک به خاطر این کارت میگیری. بعدش هم میری دبی. خودمون میفرستیمت. کارم بهت میدیم. واقعا؟ بله. اون وقت اگه شما سر حرفایی که زدین نموندین چی میشه؟ من چیکار کنم؟ ما وقتی یه شاهد میخریم کاری نمیکنیم که اون علیه خودمون بشه. میفهمی چی میگم؟ مطمئن باش اتفاقی نمیفته. خیالت راحت. شروع کنیم؟ بله در خدمتم. لطفاً خیلی واضح جواب بدین. شما چجوری آپارتمان از آقا آفاق گرفتید؟ پس نمیدونی؟ نه. مسئول املاکم گفت چجوری آپارتمان ازش گرفته. آدمای اون با پلیس رفتن و بعد با تفنگ شلیک کردن. پلیس هم فکر کرد کار آفاق بوده. اونو فرستادن زندان و گرفتن خونه خالی هم راحت. دیگه وکیلشون نمیتونه کاری کنه. دادگاه براشون پیام میفرسته. حالا چه اتفاقی برای من میفته آقا؟ تو نگران نباش. کارای ویزات به زودی انجام میشه و با اولین پرواز میفرستمت بری دبی. چشم. حالا خوشحال شدی؟ بله آقا، خیلی ممنونم. بهتره اونم با خودت ببری که از نظر امنیتی مراقبش باشی. نگران نباشید قربان. با من بیا. بله. چرا بهم زنگ زدی محمود چودری؟ نصیرالدین، گوشی تو بذار ضبط کنه. میخوام یه چیز خیلی محرمانه بهت بگم. مگه چیز محرمانه دیگه هم باقی مونده؟ آره، بزرگترین راز. شاید وکیلت هنوز بهت نگفته چون باعث خجالتشه. اون مقلد صدایی که استخدام کردی تا صدای منو ضبط کنی و بتونی دروغ بگی رفته دادگاه و همه چی رو لو داده. مقلد صدا؟ آره، مقلد صدا. داری ضبط میکنی دیگه؟ آره. که اینطور. پس میخوای با هم بازی کنی؟ بازی نیست نصیرالدین، اسمش قسمت که همیشه همراه منه. کار خوبی نکردی نصیرالدین، دوست تو گول زدی. کسی که برای بقیه بد بخواد براش اتفاقای بد میفته. متوجه حرفم هستی که؟ متوجهم محمود، خیلی هم خوب متوجهم. دوستی که بین ما بوده حالا تبدیل به یک کینه ابدی شده. محمود چودری، خوب گوش کن. دیگه موضوع فقط بچه‌هات نیست. حالا اسم منم کنار اون هست. محمود چودری، خوب منو میشناسی، خیلی هم خوب میشناسی. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.